چی؟ برچه تکه تکه برچه کنیم. ریز ریز کنید اینو کنم کتا مرد نداره خیوشوش هی باید شبه داده دوزه نهوش چه خوش کنم کنم درو دورده چی؟ جدا تلوزی چی؟ بشم بخوام چریش یعنی شما ای جواب نداری ای جواب فرمه ای جواب رسول یه دانه اینا بله جواب خشیه این دستتون شهره شد از دست روانه برمه کنه این موج دستم درد کنه ها خیلی جن ایش خوبه که ها؟ اتکیته؟ نده متوجه نمی‌شوی من تعالی یکی فیلم بگیری مجبورم که روزی یکی چه بکنم ما خیتون دکاو بنا کو ساری عملش من چی دیگه بگیری روغن رو چطوره ماله؟ بگیر روغنش مازش تو روغنه ولی اگه چند جای روغن زیتون روغن خوش کنن من ده برای تا من مزهش روغنشه من زیتون نمیده من باید نسی به تو که مزه اینه من که چیش مونه ایده چه سوس ماینزه سوس ماینه رو نمک و فلفل شده چه تکنی شده باش خب من فلفل بگی نشده انگلیسی نیستیم داده به چند زبان معنی کن فلفلی کنی فلفلی کنی
همون بالا رو بده شد هوایی برنزه نگوش بود روش باوشه دیگه خوش ریز ریزی که برگونه آبلیمو راستی هر سنو یه شیشه میون راستی تمی شیشه یه نه یه شیشه یعنی این یه آبلیمو که من بود شده یعنی معمولی میره نه سوزی کرد دیگه سوز نبرده دیگه میره بوده نبیر خانه خوشه که استراحت شیخیه انو خودم بیشتر بکن چه que te se le con yo lo que se hace es algo justo y ponerla para guiar y la familia جومونی اگر من بانار موگیره باید تو فریزر بس تماما نه با اصلا نه یه هم نه تا خرش خور علیکه no مثلا خیلی چنان بود بگیرم مثلا پف بکنم اینا خیلی دوست رو که گیرن خیلی گرم کنن مثلا پهنو پف بگیرم ولی پهنو این خیلی واسه بگیرم